لئو داری چی میخوری؟ بیسکویت میخوری؟ مگه نگفتم بیسکویت نخور؟ بیسکویت برات بده؟ بده به بابایی ببینم بیسکویتو. بده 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 به بابا. بده بابا بده بابا. ای پدر سوخته. بده ببینم. بده ببینم. بده ببینم. کجا رفتی؟ بیا. لئو بده بابا. بده بابا. آفرین. خوبه دیگه بابا. برات راحت داره بچه. نباید بیسکویت بخوری.